جمع نقیزین بدکشایی جمع نقیزین بدکشایی هم بدنولاتم هم با ادب و مؤمن هم جنسگرا تا ته زن باره و بیدینم من جمع نقیزینم البته کشایینم من جمع نقیزینم البته کشایینم هم قاتل و هم دزدم هم فاسد و عیاشم هم قاطی و جفگیرم هم بزدل و کلاشم هم خار به چشمانم یک عده قرآن صاحبم هم عاشق و روشن فکر هم سطحی و فهاشم من جمع نقیزینم البته کشایینم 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 هم ضد زن و لامپن هم کول و فمینیستم هم در پی سرمایه هم شر و آنارشیستم هم در پی تحریک از آن